آب لیمو رو این کرفس دشمن قندم. خارج بیار بعد نیست چیزی برای هر کدومتون یه مقاله
بیار. ترشی که دفعه قبل اندو خوردیم آوردم. مثلا سکت. نمیدونم حالا مزه کنیم ببینیم رسته. میشه قاشق بدیم؟ باشه داستان کن. آبلیمون رو بردیم؟ دیگه در قلعه گنده دارن برای تعیین شاهزاده های بزرگ آماده میشن. های گنده بزرگ شده با اون سنشون اونقدر روش کردن که میتونن شاید فقط نزدیکشون چیکار کرد؟ خوشگلم تو گلی از خودت گردم که نیمی حتی آبیه شد گرفتم خوشگلم شاید وقت شام بیدار باشه. غذا بیدار باشه. تو چی موقع کاسا بیدار میسی نینی در وقت غذا تو رو گیر کنه روز نیخوامه در وقت غذا برمیشه بمیزن رو رسیدن ترشی جدید مامان انداخته نه ترشی جدیده جا افتاده؟ در نظر از نه دوست داشتم جا نیفتاده؟ در نظر از من جا افتاده وایسته مزه نکنم در اندازه که باید میگه چیزای تون بده برای تو که گوشی دادم چیزای تون بده خیلی تون داره خیلی آتیش من خوی اون احتمال خورم خیلی کم بکنم که اگر بیشتر ببین مزهش خیلی عالیه تونیش هم خوبه فقط یه خورده باید بمونه نرم شوه یه خورده در دبر خوب بسی؟ آره دبر کوچه گفتی؟ برمشه با خیارشه با این چیزه برمشش نسش چی بود کم قرمزش خیلی دوست دارم این کرفس دشمن قنده واقعا تاثیر زیادی داره قند پایی میاره خیلی اما که کرفس میخورم خالد آره همچین ها به هم نگرانی شد ولی صبر کنید یه روزی به شما افتخار میکنم به شما سربازان جلبان به شما سربازان من به شما سربازان وفادار گوگوریو
میزنی؟ خب نه نیست میگی بدتر میزنی بچه حالش نمیشه. نمیشم باید 200 لاش کن. باش وای در اون وری مرتضی شور باز شده. آمده تو بیا اینجا. کوثر خوابی برو اونجا بشین. برو اونجا بشین. برو بشین با جوجو. اون در بسته الان آره آره. بشین همونجا بشین. ولش که ای درک نداره. اون یک دانه هم میگیریم. به درک محکم کن. بذار من بگم